سلام بچه‌ها، چطورید بچه‌ها؟ داشتم سر صبح بود، ساعت 8 صبح بود، داشتم دوئل خواستم دستم گرم شه داخل ورلد چت نویسم وان وی وان که یه ذره با علبو بازی کنم، یه ذره دستم گرم شه. که آقا زدم و یکی اومد نوشت اسنایپر دعوت، منم بهش اینوایت دادم و اومد. عرب بود دیگه، خودت میبینید عرب. درخواست دادم و اومد و حالا زیاد حرف لیدر بردی یا طرف لیدر برده، رنکش لیدر برده. حالا میرید داخل بازی خودتون میبینید. زیاد حرف نمیزنم که یه وقت سرتون درد نگیره بچه. اومدم تو داخل روستامونم، بعد اونجا سر صبح بود، داخل خونه نمیشد حرف بزنم. اومدم بیرون، خیلی نور زیاد بود و این چیزا که نمیشد. نگاه کنید خودش بازیش خوبه، داماس داره. خودتون ببینید دیگه، عرب باشید، کمای داماس هم داشته باشید، لیدر بردی هم که باشی دیگه. آقای درسته. خودش بچه قشنگ بازی میکنه و اینش خیلی خوبه، خیلی خوبه اینش. فکر کنم آیپد پلیر باشه، نمیدونم. و من نه انگشتی نه صدا پایی نه هدستی هیچی، داخل ماشین سر صبح نور خورشیدم زده بود تو گوشیم، اصلا وضع عجیبی بود. معلومه دستم گرم نیست، میشینه رو زمین. هم یه دونه زیلات داره، هم این اسنایپر چی اسمش چیه؟ نمیدونم اسمش چیه، تازه اومده. جلو افتاد، 4 تا کیل جلو. بکن بازی من 20 رو زمین دارم میشنست. زدم کمرش رو دیدید، باز دمیج بود. بچه حالا اتچمنت گانرم براتون چیز میذارم، آخر ویدیو میذارم، خودش یه حقی اتچمنتش. کثیف هم بازی نمیکرد، یعنی نه خط میگرفت نه کمپ میکرد، نه قشنگ خیلی قشنگ.
حالا بچه ها نظرتون داخل کامنت بنویسید مثلا این سبک ویدیو رو دوست دارید یا نه. چند تا اختلاف افتاد؟ من 9 تا اون 11 تا. کیلو داشتید یا نه؟ سر صبح قشنگ صدام هم گرفته و چند تا شد اختلاف رو؟ من 14 تا شد داره؟ آره 14 تاست. نه انا شد 14 11 3 تا اختلاف. ببین نظرتون کامبک میزنم یا نه؟ همین الان داخل کامنت ها بگید آقا کامبک میزنم یا نه. بگید استاپ کن برو بگید که مچ به نفع کی میشه. دو تا هدشات پشت سرم. بازم میشیم نره دوستان. یک کامبک قشنگ 3 تا اختلاف اون 14 اگه یکی دیگه میزد دیگه باخته بودم دیگه. بعدم دیگه بهتون گردونه جک 12 خوبه یا نه؟ نمیدونم باید افتاد دیگه. میره رنگ سری بچه ها یه لیدر بردی و سری باید بره رنگ پلی بده وقت چیز نشه که داماس هم داره و اینم دیگه از اکانتش بچه ها. عشق کنید. حالا اتچمنت دیل هم براتون میزنم بچه.